سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاج. امروز میخوایم با همدیگه یه سوپ بروکلی خیلی خوشمزه درست کنیم. لطفاً ویدیو رو تا آخر تماشا کنین و اگر دوست داشتین چنل رو سابسکرایب کنین. بریم که کارمون رو شروع کنیم. قابلمه رو بذارین رو گاز، یه مقدار روغن اضافه کنین. کره هم بندازین توش. برای اینکه کره نسوزه روغن حتما لازمه. بذارین کره کامل آب بشه. کره که آب شد میخوایم سبزیجات رو توش یه مقدار تفت بدیم. پیاز رو اضافه کنین، سیرم اضافه کنین و اینو یه مقدار تفت بدین، فقط در حدی که پیاز نرم بشه. اصلا نمیخوایم رنگ بگیره. سیب زمینی ها رو اضافه کنین. اصلا نیاز نیستش که کوچولو خوردشون کنین چون این سوپ رو میخوایم بلند کنیم. سیب زمینی ها هم که یه ذره تفت خورد، آخر سر بروکلی رو اضافه کنین. باز بروکلی رو یکم هم بزنین که تو کره یه ذره تفت بخوره، یه مقدار خوش رنگ بشه. بعد که تفت خورد، حالا یه مقدار آب بهش اضافه کنین تا حدی که روی سبزیجاتتون رو بپوشونه. آب جوش هم نیاز داریم. ببینین چه خوشگله. من یه دونه قرص عصاره استفاده میکنم. شما میتونید عصاره مرغ، گوشت، سبزیجات، هر چیزی که دوست دارین بهش اضافه بکنین و بعد یه هم بهش بزنین که این قرص عصاره هم با مواد دیگه‌مون مخلوط بشه. بعد در قابلمه رو بذارین در حد 20 دقیقه نیم ساعت. فقط سیب زمینی ها بپزه چون بروکلی خیلی زود میپزه. سیب زمینی ها که نرم شد با گوشت‌کوب برقی قشنگ با هم دیگه بلندش بکنین. مراقب قابلمه‌تون هم باشین. اگه مثل مال من تفلونه بهتره استیل استفاده کنین. کامل که یه دست شد زیر گاز رو کم کنین یا خاموش کنین. خامه رو بهش اضافه کنین که خامه‌تون نبره. کوچولو کوچولو هم بزنین تا خامه قشنگ قاطی بشه و یه غلظت این شکلی بهتون بده. حالا وقتشه که بچشین. نمک و فلفل طبق ذائقتون بهش اضافه کنین و یه هم خوشگل بهش بزنین تا کامل مخلوط بشه. به همین راحتی یه سوپ خوشگل دارین که میتونین با خامه، تخمه آفتابگردون، بروکلی تزیینش کنین. اگر ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک کنین و چنل رو سابسکرایب کنین. میتونین به اینستاگرام منم سر بزنین و پستای رسیپی رو راحت اونجا سیو کنین. مرسی که ویدیو رو تماشا کردین و ممنونم. امیدوارم این سوپ خوشمزه رو درست کنین و ازش کلی لذت ببرین. مثل همیشه مواد لازم رو دارین اینجا میبینین و ترجمه فارسیشم براتون توی توضیحات گذاشتم. مرسی که ویدیو رو تماشا کردین. 2 ویدیوی پیشنهادی منم یادتون نره و خداحافظ.